تو کی باشی؟ امروز میخوایم درباره یاد بگیریم که خودشیفتگی چیه، ویژگی افراد خودشیفته چیه، آیا افراد خودشیفته میتونن ویژگیشون رو بهبود ببخشن و هر نشانه‌ای که شما دارین با یه فرد خودشیفته در تعامل هستین چی است. اگه دوست داری ادامه ویدیو رو ببین. Welcome to Moji Time. خیلی قبلتر از اولین سلفی یونانیان باستان و رومی های افسانه‌ای رو داشتن به این عنوان که یه پسری زیبارویی بوده به اسم نارسیس که عاشق دختری بوده به اسم اکو، ولی اون دختر این پسر رو رد میکنه و این پسر در رودخونه چشمش به تصویر خودش در آب میفته و انقدر عاشق و غرق در زیبایی تصویر خودش در آب میشه که حاضر نمیشه اونو ترک کنه و به سمت آب میره و آخر سر غرق میشه و در اون جایی که غرق میشه گلی به وجود میاد به اسم نرگس یا نارسیس. این افسانه مبنای خودشیفتگیه که در واقع داره توجه زیاد ما رو به خودمون عامدانه و خودخواسته نشون میده. تعریف روانشناسانه از خودشیفتگی تصویر تحریف شده و اغراق‌آمیزی از خودمونه. افراد خودشیفته اعتقاد دارن که اونها باهوشتر، زیباتر، بهتر و برتر از دیگران هستن و انتظار دارن که توجه ویژه‌ای رو از دیگران دریافت کنن. دو نوع از خودشیفتگی وجود داره. یک، خودشیفتگی بزرگبینانه. دو، خودشیفتگی آسیب‌پذیر. افراد خودشیفته و خود بزرگبین به دنبال توجه و قدرت هستن. شما میتونید مثال بارز این افراد در میان سیاستمداران یا هنرمندان یا همچنین لیدرهای فرهنگی پیداشون بکنید. من نمیگم که همه این افراد خودشیفته هستن ابدا، ولی در میانشون افرادی هستن به تعداد که به وفور که خودشیفته باشن و خب خیلی از این افراد دلیل اینکه انتخاب میکنن که سیاستمدار بشن یا هنرمند معروفی بشن دلیل خوبی پشت سرش هست، اینه که میخوان به همه آدما کمک بکنن، میخوان که شرایط دنیا رو شرایط بهتری بکنن، اما در واقع اینها به دنبال اون قدرت هستن، به دنبال توجه و تمرکزی هستن که ما به ازای اون قدرت به سمتشون میاد و دریافت میکنن. در مقابل خودشیفته های آسیب پذیر میتونن بسیار کم حرف و ساکت باشن. اونها احساس احمق بودن و حماقت دارن و اینو در درون خودشون به عنوان یه تهدیدی اینو حسش میکنن و به راحتی احساس تحقیر شدن و تهدید شدن میکنن. در هر صورت وجه تاریک خودشیفتگی خودش رو در دراز مدت نشون میده و باعث میشه که این افراد خودخواهانه عمل بکنن. بنابراین رهبران خودشیفته میتونن تصمیماتی رو بگیرن که غیر اخلاقی و پرریسک باشه. همسران خودشیفته میتونن تهاجمی و خشمگینانه برخورد بکنن در صورتی که حس بکنن که اون تصویر زیبای خودشون در مقابل همسرشون از بین رفته و در این حالت میتونن دیگه وفادار نباشن. این خودشیفتگی مثل یک بیماری میمونه که فرد مبتلا به اون اوکیه ولی اطرافیانش هستن که دارن رنج میکشن. در حالت شدید این رفتار یک اختلال شخصیتی به حساب میاد که حدود 1 تا 2% از جمعیت کل دنیا رو شامل میشه که بیشترشون هم مرد هستن. در کودکان هم این اتفاق رخ میده، ولی این خودمحور بودن یا خودشیفته بودن رو میتونیم که یک روند رشد کودک هم در نظرش بگیریم. در ویرایش 5 از دفترچه راهنمای تشخیص خودشیفتگی از انجمن آمریکا چند تا ویژگی برای خودشیفتگی در نظر گرفته شده که 1، تصویر بزرگنمایی شده از خود، 2، داشتن مشکلات با احساس همدلی کردن، 3، احساس محق بودن و 4، نیاز به تمجید و تحسین گرفتن از دیگران. آنچه که این ویژگی رو تبدیل به اختلال شخصیتی میکنه اینه که این ویژگی زندگی این افراد رو تحت تاثیر قرار بده و براشون مشکلات بزرگی رو ایجاد بکنه. شما تصور بکنید که به جای مراقبت از همسر و بچه‌هاتون از اونها به عنوان منبعی برای گرفتن حس تمجید و تحسین استفاده بکنید، یا تصور بکنید که به جای خواستن بازخوردهای سازنده درباره خودتون هر کسی که به شما هر چیزی میگه شما نظرتون اینه که اونا دارن اشتباه میکنن و نظرشون در مورد شما اشتباهه. حالا چه چیزی باعث ایجاد خودشیفتگی میشه؟ دانشمندان عنوان میکنن که مطالعات ژنتیکی نشون میده که تاثیر ژن بر خودشیفتگی چطوری هست، اما هنوز اون ژن دقیقی که باعث ایجاد خودشیفتگی میشه رو بهش پی نبردن. اونها همچنین متوجه شدن که محیط هم میتونه تاثیرگذار باشه. در واقع در خانواده‌هایی که والدین به طور بسیار زیادی به بچه‌هاشون توجه میکنن و اونها رو مورد توجه قرار میدن، این باعث ایجاد خودشیفتگی بزرگبینانه در بچه‌ها میشه. والدین کنترلگر و سرد باعث ایجاد خودشیفتگی آسیب پذیر در بچه‌ها میشن.
به نظر میرسه که خودشیفتگی در جوامعی که به فردیت و ارزش‌های فردی اهمیت میدن رو به افزایشه. به طور مثال در امریکا از سال 1960 به بعد تقریبا خودشیفتگی مورد توجه واقع شده و بیشتر افراد و جامعه به سمت خودشیفتگی میل پیدا کردن به خاطر اینکه کل جامعه متریالیست تر شده و به سمت خودشیفتگی افراد رو سوق داد. اخیراً رسانه‌ها امکان خود تبلیغی را چند برابر کردن و با وجود اینکه هیچ منبع روشنی به ارتباط مستقیم بین خودشیفتگی و رسانه‌ها وجود نداره، اما این رسانه‌ها این شرایط رو به وجود آوردن که خودشیفته‌ها بتونن موفقیت‌های بیشتری رو در مدت زمان کمتری به دست بیارن و توجه‌های اجتماعی رو به سمت خودشون جلب بکنن. حالا سوال اینه که آیا خودشیفته‌ها میتونن ویژگی‌های منفیشون رو بهبود ببخشن؟ جواب اینه که بله. هر چیزی که موجب ایجاد تصویر صادقانه تری از اونها نسبت به خودشون بشه و باعث بشه که توجهشون به دیگران جلب بشه، باعث بهبود اونها میشه. به طور مثال روان درمانی و تمرین همدلی میتونه بسیار مفید باشه. مسئله اینه که این برای افراد خودشیفته میتونه بسیار چالش برانگیز باشه، به خاطر اینکه کاری که برای اونها سخته اینه که از زوایایی بیان به نقاط ضعف خودشون بخوان نگاه بکنن و خودشون رو بخوان پر از ضعف ببینن. در واقع برای یک خودشیفته مشاهده خودش از زاویه‌ای که زیبا نیست بسیار دشوار خواهد بود. حالا 8 نشانه از اینکه شما با یک فرد خودشیفته در ارتباط هستید که داره ازتون سوء استفاده میکنه. 1. رابطه شما مهربانانه و کیرینگ نیست. حقیقت اینه که شما نمیتونید ویژگی‌های افراد رو عوضش کنید و تغییرش بدید. یا یه سری افراد ویژگی‌های شایسته دارن یا ویژگی‌ها رو ندارن. 2. با رفتارهای نابالغانه در ارتباط هستید. در واقع شما مجبور میشید که تیکه‌های از خودتون رو رها بکنید صرفاً فقط به این خاطر که بتونید با اون فرد خودشیفته به یک توافقی برسید و مشکلات بیش از این پیش نیاد. این افراد فکر میکنن که همیشه محق هستن و اگر انتظاراتشون جواب داده نشه شروع به خشونت‌های انفجاری میکنند. 3. شما عصبانی یا دیسجوینتد هستید، یعنی معمولا رفتارهایی رو انجام میدید که به طور معمول اونها رو انجام نمیدید. صحبت با این افراد خودشیفته احساسات خوبی در شما به وجود نمیاره و معمولا بدترین احساسات درونی شما رو بالا میاره. 4. خودت تو وضعیتی قرار میدی که دائما داری ثابت میکنی که تو آدم خوبی هستی، چون معاشرت با آدم خودشیفته به این صورت است که اونها معمولا شما رو مقصر تمام چیزها میدونن. پس اگر شما نظر دیگران خیلی براتون مهمه و باورهای شخصیت خودتون بر اساس نظرهای دیگران هست، شما مستعد این هستید که یک آدم خودشیفته بتونه از شما سوء استفاده بکنه. 5. شما در حال پاک کردن خرابکاری‌هایی هستید که یک فرد خودشیفته به وجود آورده. شما یا دائما دارید در حال پرداخت کردن جریمه‌ای هستید که یک فرد خودشیفته ایجاد کرده یا همچنین گفتن دروغ‌هایی برای لاپوشیدی کردن خرابکاری‌های اون افراد. 6. مرزهای شما در حال جابجا شدن هست. معمولا وقتی که شروع میکنید و میخواید که از خودتون دفاع بکنید با تهدیدهای نظیر اینکه ولتون میکنن، رهاتون میکنن و هیچکس برای شما باقی نمیمونه روبرو میشید. 7. شما حالت وابستگی شدیدی به فرد خودشیفته دارید، یعنی در واقع افراد خودشیفته کاری رو با شما میکنن که شما احساس بکنید که مدهوش و شیدای اون فرد هستید و بدون اون فرد نمیتونید به زندگیتون ادامه بدید. 8. ولی در تنهایی خودتون شما دارین رنج میبرید، چون نشانه‌هایی هست که نشون میده که این افراد خودشیفته دارن از شما سوء استفاده میکنن. مثلا علاقتون نسبت به کارهایی که قبلا دوستشون داشتین کم میشه و همچنین علاقتون نسبت به معاشرت با افرادی که دوستشون دارین هم کاهش پیدا میکنه و تمایلتون به این که با آدم‌ها بگین که من با تنهایی خودم هیچ مشکل ندارم و حالم خوبه و دروغ گفتن به آدم‌ها افزایش پیدا میکنه، تا جایی که منزوی تر میشین و اون وقتی که با خودتون فکر میکنین که چقدر دیگه باید این حالت ادامه پیدا بکنه تا من متوجه این مسئله بشم که آره با یک فرد خودشیفته در ارتباطم. این بود از ویدیوهای امروز. خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو رو تماشا کردید. حالا شما بهم بگید که خودشیفتگی از نظر شما چطوریه؟ آیا تا حالا شده که با یه فرد خودشیفته در ارتباط باشین؟ خیلی ممنون میشم که انتقاداتتون، نظراتتون رو توی کامنت ها برام بنویسید و دکمه سابسکرایب رو بزنید و تا ویدیو بعدی خداحافظ.